درود به شما دوستای عزیز. اینقدر که من از اهمیت کربوهیدرات ها تو رژیم غذایی گفتم، شاید برای شما جای سوال باشه که اصلا کربوهیدرات ها چی هستن؟ کربوهیدرات های پیچیده، کربوهیدرات های ساده؟ بذارید براتون بگم. ما سه نوع کربوهیدرات داریم: نشاسته، قند و فیبر. نشاسته و قند منبع اصلی انرژی بدن شما رو تامین میکنن. همه اونا از کربن، هیدروژن و اکسیژن تشکیل شدن و به صورت واحدهای تکی شکل گرفتن. قندها فقط شامل یک یا دو عدد از این واحدان و ساده به حساب میان، در حالی که نشاسته و فیبر تعداد زیادی واحد قندی دارن که باعث میشه پیچیده محسوب بشن. کربوهیدرات های ساده یا همون قندها مستقیم جذب میشن و به تجزیه بیشتر توسط آنزیم ها نیاز ندارن. این نوع کربوهیدرات با سرعت بالا توی بدن شکسته میشه و به انرژی تبدیل میشن و اگه بدن تو اون لحظه به انرژی نیاز نداشته باشه، این کالری توی کبد آزاد میشه و به چربی و در نتیجه چاقی منجر میشه. فیبر و نشاسته پلی‌ساکارید هستن، یعنی از تعداد زیادی واحد قندی تشکیل شدن و شبیه به یه زنجیره طولانی هن. غذاهای گیاهی از جمله غلات، سیب زمینی، حبوبات حاوی نشاستن و هنگام هضم توسط بدن به قندهای ساده تجزیه میشن تا بتونن جذب جریان خون بشن و به انرژی تبدیل بشن. پس انتخاب درست برای مصرف کربوهیدرات ها نوع پیچیده اونه. و اما فیبر. فیبر در دستگاه گوارش به طور کامل تجزیه نمیشه و مقداری از اون در بدن به طور کامل دست نخورده باقی میمونه، چون بدن آنزیم های لازم برای تجزیه اون رو نداره و این مسئله به سلامتی شما کمک میکنه. خوردن کربوهیدرات کافی در زمان درست ترموستات متابولیکی بدن شما رو ریست میکنه و به بدن سیگنال میفرسته تا به اندازه کافی هورمون های مفید بسازه. این هورمون ها در حفظ وزن سالم بدن بسیار مفیدن. اما حتی مصرف بیش از اندازه کربوهیدرات های پیچیده هم میتونه باعث افزایش وزن شما بشه. پس تو مصرف اونها هم دقت کنین. و اما بریم سراغ رژیم هفته پنجم. وعده اول 25 گرم جوع پرک شده هست که زمانی که بهش آب اضافه نکردین تو حالت خشک اون رو بکشین. میتونید همراه باهاش یه مقدار دارچین و یک عدد سویتنر یا همون شیرین کننده های بدون کالری مصرف کنید، به اضافه یه عدد تخم مرغ آب پز. وعده دوم یک عدد موزه و 10 عدد پسته. وعده سوم 100 گرم سینه مرغ به اضافه 80 گرم برنج سفید. یه سالاد متوسط شامل بروکلی، کاهو و گوجه. وعده چهارم 50 گرم آجیل شامل فندق و بادوم درختی. وعده پنجم 1 عدد سیب، 1 لیوان چای سبز و 1 عدد خرما. وعده ششم 100 گرم ماهی قزلالا به اضافه 100 گرم مارچوبه. میتونید از 5 گرم روغن نارگیل در طی روز برای طبخ ماهی استفاده بکنید. نمک و ادویه هم آزادید مصرف کنید. قهوه، چای، دمنوش رو آزادید مصرف کنید. اما این هفته چیز شیرینی خارج از مواردی که توی رژیم بهتون گفتم همراه اونا نمیتونید مصرف کنید.
آیا میدونستید که وقتی شما 100 گرم استیک میخورید 8 گرم از اون پروتئین و 7.4 گرم اون چربیه؟ این در حالیه که وقتی شما 100 گرم بروکلی میخورین 11 گرم اون پروتئین و فقط 0.04 گرم از اون چربیه. با یه مقایسه ساده میتونیم اینو بفهمیم که بروکلی علاوه بر آمینو اسیدهای ضروری که داره، پتاسیم و منیزیمی که داره، چربی کمتر و پروتئین بیشتری داره. تمرین این هفتهتون رو با این حرکت آغاز میکنیم در 3 ست 12 تایی. حرکت بعدی رو در 3 ست 15 تایی انجام بدیم. عضلات شکمتون رو با این حرکت درگیر کنید در 4 ست 15 تا. این حرکت رو در 4 ست 10 تایی انجام بدید. حرکت لانچ با دمبل رو در 3 ست 15 تایی برای این هفته انجام بدید. از این هفته چون رژیم شما تغییر کرده و کربوهیدرات ها به رژیمتون اضافه شده، میزان حوازیتون از 30 دقیقه به 40 دقیقه افزایش پیدا میکنه. شما میتونید این 40 دقیقه رو در بازه های زمانی متفاوت انجامش بدید. دیگه وقتشه که شروع کنید. اگر میخواید رو فرم باشید بهتره که از بهونه هاتون قوی تر باشید.